بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. ای نور خداوند مبین در ظلمات، ای آن که تویی آل علی را جلوات. گفتم به دلم چه هدیه داری امروز، گفتا به جمال گل نرگس صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام علیکم خانم ها، آقایان محترم، بنده های خوب خدا، همنشینای یاد خدا. الهی که خوب باشین، سلامت و تندرست باشید. زبان قاصره از بابت تشکر از شما، از این بابت که از بین این همه شبکه تلویزیونی انتخاب شما شبکه قرآن و برنامه یاد خداست. امیدوارم حالا که حسن سلیقه به خرج دادین و انتخاب شما برنامه ماست، اینجا به شما خوش بگذره. آخر سر که تیتراژ آخر برنامه ما پخش میشه، حالتون خیلی بهتر از قبل شده باشه. خیلی امید دارم این اتفاق بیفته، چون حجت الاسلام و المسلمین کفیل اینجا هستند و میخوایم راجع به یک موضوع خیلی خیلی خوب و دلنشین و ارزم حضور شما که مفید برای هممون صحبت بکنیم. بنابراین ازتون دعوت میکنم تا پایان برنامه خودتون همراهی بفرمایید. خواهش میکنم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اجازه بدید سلام و خیر مقدم عرض بکنم خدمت استاد عزیزم حجت الاسلام و المسلمین کفیل. آقا سلام علیکم و رحمت الله، خیلی خیلی خوش آمدید. سلام علیکم و رحمت الله و سلام خدمت همه بینندگان عزیز و بزرگوار، عزیزانی که تعبیر قشنگی کردید، یاد خدا رو انتخاب کردند و یاد خدا این آرامش دل رو داره. یعنی عملا بعضیا تو دنیا دنبال آسایشند، بعضیا دنبال آرامشند. برای رسیدن به آرامش بهترین طریق با خدا بودنه. یه جمله قشنگی امام سجاد تو دعای 5 صحیفه سجادیه دارن، میفرمان خدایا وکفنی وحشت القاطعین بصلتک. خدای من اینقدر به تو متصل بشم که اگه همه منو تردم کردن دچار وحشت نشم. یعنی عملا وقتی آدم با خدا باشه، با یاد خدا باشه، به تعبیری همه تردش کنن، همه کم محلیش کنن، هیچکی بهش توجه نکنه، بازم شنگوله، شارته، سر حاله. میگن تو چته به تعبیری؟ میگه من با خدا عشق بازیمو میکنم. آره. خدا کنه جدی این یاد خداها ما رو به یاد خدا بندازه. الهی آمین انشاءالله. این فرمایش شما من یاد یه فرمایش دیگه هم از امام سجاد علیه السلام انداخت. البته محضر شما زیر به کرمون بردنه. اختیار دارید. ولی حالا این که فرمودن اگر از شرق تا غرب عالم هر آن کس و هر آن چیزی که هست از بین برند و نابود بشن، تا وقتی که قرآن با من هست من احساس وحشت و تنهایی نخواهم کرد. کان القرآن معی. آره، این معیت قرآن، این معیت، ما گاهی خدا رو صدا میزنیم اما با خدا نیستیم. آره. قرآن میخونیم با قرآن نیستیم. بعضی میگن چجوریه ما تلاوت میکنیم اما اون آرامشه رو حس نمیکنیم، یا مثلا الله میگیم اما اون نشاطه رو نداریم. گاهی حتی باید گفت اینقدر خدا رحمت کنه حسن زاده رو رحمت الله علیه، ایشون میفرمودن حداقل روزی 100 بار بگید الله. میشینی بگو الله، پا میشی بگو الله، راه میری بگو الله. فرمودن اینقدر بگو الله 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 که این دلت خدایی بشه. واقعا تاثیر داره. بله اثر داره، خیلی تاثیر داره. یعنی عملا هر چه آدم پیوند رو برقرار کنه همینجور خدایی میره جلو. هر بار که میگم احساس بهتر کردم. طبیعیش همینه. خدا انصافا دلش میخواسته تو دنیا به ما حال بده. یعنی خدا دلش میخواسته ما واقعا تو دنیا صفا کنیم. ما همش دنبال آخرتیم. تو زیارت عاشورا 3 بار واژه دنیا اومده. ان یجعلنی معکم فی دنیا. یعنی عملا تا تو دنیا با امام حسین نباشی تو آخرت نمیتونی باشی. احسن. تا تو دنیا با امام زمان نباشی تو آخرت نمیشه بود. یعنی ما گاهی میگیم شب اول قبرمون، قیامتمون، ولی روایت قشنگ میگه کما تعیشون تموتون. همونجوری که زندگی میکنی میمیری و کما تموتون تبعثون. همونجوری که مردید برانگیخته میشید. یعنی الان هر بیننده عزیز و بزرگواری میتونه بفهمه برزخ کجاست، تو همین دنیا میتونه بفهمه قیامت کجاست. یعنی انصافا اگر احساس میکنه تو این دنیا دلتنگ امامشه، تو این دنیا دلتنگ
یوسف زهرا سلام الله علیه به طور معمول دلش میخواد او برم همین جوری باشه. تو روایت داریم یه عزیزی در زمان پیامبر هرچی دلش تنگ میشد برای پیامبر بدو میومد مسجد، یه نگاهی به پیامبر میکرد و برمیگشت. در مغازه مشغول کار بود، به تعبیر دل تنگ پیامبر میشد، به سرعت خودش به پیامبر میرسوند. بعد یه موقعی به رسول خدا گفت یا رسول الله سلام الله علیه، شما از دنیا رفتید من چیکار کنم؟ یعنی من الان دل تنگ میشم. پیامبر بهش گفتن خب تو هم میمیری، من میمیرم تو هم میمیری. گفت خب شما بمیرید میرید اون بالاها، آره من دستم بهتون نمیرسه. من بمیرم خب این دمدمای بهشت راهمون میدن، خیلی فاصله داریم. پیامبر قشنگ بهش گفتن، یعنی یه مکسی کردن رسول خدا، آیه نازل شد که ای رسول ما من یطع الله و رسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. آیه نازل شد کسی که مطیعه، یعنی تو دنیا مطیعه، تو دنیا همراهه، تو دنیا الگو داره، رهبر داره، راهبر داره، سرور داره، تو دنیا تو خط به تعبیری اونجا مع النبی با پیامبره، کنار صدیقین و شهداست. بعد خدا قشنگ میگه و حسن اولئک رفیقا، اینا خوب رفیقایند، یعنی رفیقند، همراهند، همدلند. خب کی میتونه اونجا رفیق باشه؟ کسی که تو دنیا رفیق بوده، کسی که اینجا نارو بزنه، کسی که اینجا همراهی نکنه، کسی که اینجا یه دل نباشه، کسی که اینجا مقطعی باشه، اونجا هم همینجوره. و خدا کنه انصافاً همه دنیامون با امام باشیم، یه ثانیه تو این دنیا با امام فاصله بگیریم به همون مقدار یا به همین مقدار در بیشتر تو اون دنیا فاصله داریم. خب حالا همین فرمایش آخرتون من وام بگیرم، کسی که اون دنیا بخواد با امامش محشور باشه تو این دنیا هم باید با امام رفیق باشه. اساره همه انبیا و امامان و اولیا امام زمانن، سلام الله علیه. ما با امامی که در پس پرده غیبت هست الان چطور میتونیم رفیق باشیم؟ چطور میتونیم اونقدر نزدیک باشیم؟ چطور میتونیم این رفاقت و همراهی و همنشینی و همدلی رو خیلی نزدیک احساس بکنیم، درکش بکنیم، باهاش صفا بکنیم، باهاش زندگی بکنیم، با این محبت عشق بکنیم که این خودش عین بهشت، البته که در نهایت اون بر هم این تجربه امتداد داشته باشه. وقتی رفاقت او رو بفهمیم، آدم با کسی رفیق میشه که رفیق باشه. یعنی شما مؤدبی نسبت به کسی که نسبت به شما ادب به خرج بده، این طبیعی عالمه. آدم با کسی عشق بازی میکنه که باهاش عشق بازی کنه. عاشق دوبار دور معشوق به چرخه، محلش نگذاره، اینم دل تنگ میشه، دل سرد میشه، آرام آرام فاصله میگیره. ما وقتی میتونیم تو دوران غیبت با امام رفیق باشیم که بدونیم امام چقدر عاشق ماست. من چند جلوه عشق امام زمان رو بگم. وقتی آدم این جلوه های عشق متوجه بشه، ببینه تازه امام با ما داره رفاقت میکنه، امام با همه وجود به سمت ما توجه میکنه. این ماییم که فاصله داریم. امام رضا سلام الله علیه، فداشون بشیم، علیه آلاف و تحیت و سنا، و خدا کنه جدا بیشتر بریم حرمشون انشاءالله. امام رضا خیلی قشنگ میگن و یکون الامام اشفق علیهم من آبائهم و امهاتهم. اوج محبت پدر و مادره. امام رضا وقتی میخوان بیان کنن میگن امام از پدر و مادر دلسوزتره. شفق تو لغت عرب یعنی محبت دلسوزانه. یک کسی دوست داره یک کسی رو، چجوری یه مادر مثلا محبت داره اما دلسوزه، تو مریضی همش دغدغه فرزندش رو داره. یه پدر همه چیشو میده بچهش به سلامت باشه به تعبیری. امام رضا وقتی میخوان از امام صحبت کنن میگن امام اشفقه، دلسوزتره، فقط دوستت نداره، فقط نمیگه عاشقت هم دوستت دارم، با همه یه توجه
وقتی یه بچه اشتباه میکنه من بارها شده حرم امام رضا ظاهر بعد از منبر میاد میگه آقا بچه‌م مثلا نماز نمیخونه، مثلا بچه‌م مثلا اهل عبادت نیست. گاهی شده به ظاهر میگم مثلا تو چرا اینقدر گریه میکنی؟ برای چی تو اینقدر ناراحتی؟ میگه بچه‌مه، پاره تنمه. به تعبیری حتی میاد حرم بیش از اینکه به خودش دعا کنه به کی دعا میکنه؟ بچه‌ش. به فرزندش، به بچه‌ش دعا میکنه. اینو میگن شفق. این عملا فقط نمیگه دوستش دارم، این اصلا دلش میسوزه برام. به طور طبیعی وقتی امام اشفقه، من وقتی عبادت میکنم کی کیفش رو میبره؟ امام زمان. یعنی من وقتی نماز میخونم، وقتی زیارت میرم، وقتی عاشورا میخونم، وقتی یا حسین میگم، وقتی قرآن میخونم، وقتی خدمت به خلق میکنم، وقتی بچه مثبتم به تعبیر امروزی ها، امام کیف میکنه. از پدر و مادر خیلی بیشتر. این فکر میکنم من یه موقعی میگفتم شما میای مسجد میبینی بچت مسجد، لذت میبری. وقتی آدم کار خوب انجام میده میبینه بچهش پیشتازه چی کیفی میکنه. اما از اون وریش هم ببینی بچه یادم گناه کنه، یعنی از معصیت فرزند آدم بیشتر ناراحت میشه تا معصیت خودش. راست میگی. یعنی عملا همش دلش میخواد این بچه به جایی برسه، رشد کنه، پیشرفت کنه، عقب نیفته. الان تو این فضای مجازی این پدر و مادر گاهی میشینن کنار بچه ها گریه میکنه، میگه تو رو به خدا این گوشی موبایل رو بذار کنار، تو رو به خدا اینقدر بازی نکن، تو رو به خدا اینقدر سر تو وقت تو تلف نکن. آثار و ضرراشو میدونه. به پدر میگی برای چی اینقدر اصرار میکنی؟ برای چی اینقدر دغدغه داری؟ برای چی اینقدر مقابله میکنی؟ میگه آخه میدونم چی داره به سر بچه‌م میاد. ما گناهی که میکنیم، ما امام میدونه این گناه با من چیکار میکنه. امام اینو میفهمه. امام همه عوالمه. وقتی میگیم امامی شفقه رو داره، این دلسوزی رو داره، یعنی عملا تو گناه من رنج میبره، تو عبادت من لذت میبره. باز بخوام جلوه محبت امام رو بگم. بازم میشنویم از شما. سلام و اجازه بدید. انقدر قشنگ صحبت میکنی من یادم رفت نیم ساعت پیش به من گفتن یه فاصله بگیریم برگردیم، من محو ساعت‌های شما شدم فراموش کردم. الان اگر اجازه بدین بازم از شما میشنویم. سلامت باشید. بریم فاصله بگیریم و برگردیم و استفاده کنیم. بسم الله. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. یه جای اون روایت هم از امام رضا اگه اشتباه نکنم فرمودن که میگن فداشون بشم، فدای کسی که همنام جدم و شبیه من است. امام زمان ما رو میگن. این روایت پیامبره. امام رضا میگن فکر کنم این روایت. میگن همنام جدم، یعنی رسول خدا و شبیه من است. تو روایت امام رضا دیدم. چهره امام زمان در صورت شبیه امام رضاست. حالا در مورد پیامبر داریم که پیامبر خاتم فرمودن به ابی و امی و سمی و شبیهی. یعنی پیامبر میفرمودن پدر و مادرم به فدات ای کسی که هم نام منی و شبیه منی. توی روایت از این روایت که از امام رضا دیدم ایشان هم همین جمله رو میگن که او که پدر و مادرم فدای او هم نام جدم و شبیه من است که بر مردم از خودشون اولاتر و از پدر و مادر بر اونها مهربان‌تر. امام تو روایت امامت دارن و یکونو اول الناس بانفسهم. و یکونو یعنی عملا امام از خود ما به خودمون علاقش بیشتر. خیلی عجیبه ها. به کلام به حرف راحت میاد. ببینید الان اوج پیشرفت غرب خودگراییه، اومانیسم، انسان محوریه. یعنی تمام اسمای غرب بر اساس انسان محوری و خودگراییه. اونا یه اندیشه واحد دارن، میگن عشق اول و آخر خودمونیم. همینطوره. یعنی میگن انسان همه چی رو برای خودش میخواد، حتی فرزند، حتی همه چی برای خودش، همسر، زندگی، پدر، مادر، و تا موقعی که براش نفع داشته باشه توجه کنه. وقتی باش درار داره دیگه میتونه فاصله بگیره، مثلا پدر و مادر رو ببره خانه سالمندان، چون الان نظام زندگیشو به هم میریزه. عملا با همین مبنا جلو میان. امام رضا میفرمان امام از خودت به خودت بیشتر علاقه داره. یعنی اگه واقعا عشق اول و آخر خودتی، اگه به همه طرق به تعبیری میگی من علاقم به خودم بیشتر از همه است، یه نفر تو عالم هستی بیش از تو رو دوست داره.
اگر ما همین رو بدونیم که واقعا من یک کسی رو دارم عاشقم، وقتی آدم نگاه میکنه رومیله مریض میشه، مسجد نمیاد، جمعه میاد، میگه نماز جمعه رو باید رفت، امیرالمومنین بهش میگن انا نمرض لمرضکم. انا نمرض لمرضکم یعنی امام. این خیلی مهم. کی واقعا اینجوریه برادر؟ ما گاهی میگیم امام زمان ما رو فراموش کرده، امام زمان به ما توجه نداره، امام زمان جواب ما رو نمیده. ما جواب امام رو نمیدیم یا امام جواب ما رو نمیده؟ امام چقدر ما رو صدا میزنه، چقدر به ما توجه میکنه، چقدر لذت میبره پیونده برقرار بشه. همین رو آدم بدانه توجهش بیشتر میشه. یا تو دعا کردن، وقتی که امام به همه ما دعا میکنه، در روز بارها امام زمان طبق روایات داره دعامون میکنه. وقتی امام علیه السلام تشریح شرکت میکنه، سلام همه جوره، بخوام قدم به قدم وارد بشیم زمان میبره. اما یک واژه همیشه تو ذهنمون باشه: امام رفیق واقعی ماست، امام همدمه، امام مونسه، امام بیش از همه عالمیان به ما توجه داره. وقتی این اتفاق افتاد منم رفیق میشم. وقتی رفیق شدم دیگه تو رفاقت یه شرط رعایت میکنم. تو شرط رفاقت اینه که خواسته رفیق رو بر خواسته خودم ترجیح بدم. این مهمه. ما گاهی تو رفاقت، تو عشق معمولا میگن عاشق دنبال خواسته معشوقه. عاشق وقتی به معشوقش میرسه بهش دستور نمیده، بهش امر نمیکنه. تو چی میخوای؟ آدم وقتی کسی دوستش داشته باشه، وقتی به محبوبش رسید تو چی میخوای؟ خواسته تو چی؟ آره، چه لباسی خوشت میاد، چه رنگی خوشت میاد، چه عطری خوشت میاد، چه جوری، اصلا همه چیشو تنظیم میکنه بر اساس میل او. من اتفاقا که گفتید چه فرمی، یه جوون یه موقعی کردی شهرستان و ماشو فشن زده بود. بهش گفتم جوون خوشت میاد؟ گفت نه آجا خیلی درد و سر داره، صبح باید اول صبح بیدار بشم، چه کنم. ساعت. خوب گفتم خب بس برای چی اینقدر به خودت زحمت میدی؟ گفت کسی دوستم داره، دوست داره من موهامو اینجوری بزنم. گفتم اگه به خاطر عشق کار خوبی میکنی، یعنی واقعا میخوای به طرف بگی دوستم داری، دوستت دارم، خواستت رو عمل میکنم. عمل به خواست کلفت داره، زحمت داره. یعنی وقتی آدم میگه من عاشقم، میخوام خواسته رفیق رو بر خواسته خودم ترجیح بدم، من دلم نمیخواد، من حوصله‌شو ندارم، من حالشو ندارم، اما او دلش میخواد. آدم اگه اینجوری شده دیگه نماز صبح میشه قشنگ میخونه. اصلا خستگی دیگه معنا نداره. یعنی تو اوج خستگی هم باشه، هم میخوای مثلا بری پیش محبوبت، پیش حالا عشق زمینی، بلند میشی همون میمیری ترگل برگل میکنی، همش به قول شما 300 جلو آینه خود، اصلا خستگی رو درک نمیکنی. چرا؟ چون یه واژه‌ای خوابیده: عشق خواسته او رو بر خواسته خودم ترجیح میدم. آره. ما اگر این ارتباط رو با امام برقرار کنیم، ما خواسته امام رو بر خواسته خودمون ترجیح میدیم. خب اون یه میدونین چه یه معلول، یه علتیه، علت دوست داشتن است. اول اینی که این 300 جلو آینه به خودش زحمت داده، عاشق اون شده. آره. اون محبوبش شده. چرا؟ چون جلوه‌های محبت او رو دیده. آره. ما جلوه‌های محبت امام رو وقتی بفهمیم، اینجا مشکل که بعضیش اشاره شد، این فهم گاهی گیر پیدا میکنیم. اگه من بفهمم جلوه محبت امام رو، واقعا پایه میام میدون. اگه سلمان من اهل البیت شد چون خواسته امام رو بر خواسته خودش ترجیح میده. اگه ابوذر کس شد چون نمیگفت دل من چی میخواد، گفت امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب خواستش چیه. اینا کس شدن تو عالم چون الان سخته، الان حرج داره، الان زحمت داره، الان جامعه تردم میکنه، الان های کلاس نیستم، الان اینجوری میشه. نه، امام چی گفتم اون کار انجام بدم. اینا همش با واژه عشق و محبت حاصل